سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان امروز براتون این زیر بشقابی های زیبا و شیک رو آماده کردم که امیدوارم خوشتون بیاد. به این صورت هستش بافت بسیار ساده‌ای هستش و من کل تکنیک ها رو براتون توضیح دادم که چطور میتونید این رو ببافید که ابتدا و انتهای رجتون مشخص نباشه و کار یک دستی داشته باشید. شما میتونید در اندازه های مختلف این رو ببافید. ببینید الان این اندازهش کوچکتر از اینها هستش. به این صورت شما میتونید برای تزیین میز ناهارخوریتون استفاده بکنید و یا به عنوان یک کار بسیار ارزشمند و زیبا برای کسایی که دوستشون دارید به کسایی که دوستشون دارید هدیه بدید. دوستان ببینید این هم رومیزی هستش که قبلا بافته بودم. شما هم میتونید به این صورت ببافید و از بافتش هم لذت ببرید. اگر خوشتون اومد دوستان عضو کانال بشید. من قبل از اینکه بافت رو شروع بکنم مارک شروع براتون میگم که مکرمه هستش 100 گرم 140 متر هستش. کلاف‌های متفاوتی وجود داره برای بافت رومیزی و زیر بشقابی ها در بازار که میتونید بپرسید و از هر کدوم که مایل باشید میتونید استفاده بکنید. من از قلاب 3.5 استفاده کردم ولی 3.5 تا 4 هم میتونید استفاده بکنید. دوستان بستگی به ضخامت کامواتون داره. امیدوارم که خوشتون بیاد و با لایک و کامنت و سابسکرایب از کانال من حمایت بکنید. دوستان اگر آماده هستید بافتش رو با هم شروع میکنیم. دوستان قبل از اینکه بافتش رو شروع بکنیم من یه سری نکته ها رو براتون نوشتم. ببینید رج اول اینا رج ها هستن براتون نوشتم. ببینید رج اول با 12 تا پای بلند شروع میشه که البته من با پای بلند بافتم، شما با پای کوتاه هم میتونید ببافید و من پای بلند و پای کوتاه رو در بافت براتون توضیح میدم. بعد رج دوم ببینید این 12 تا دونه 24 تا شده، یعنی ما تو هر یه زنجیره جفت جفت زدیم. و بعد رج سوم یک تک یک جفت، رج چهارم 2 تا تک یک جفت، رج پنجم به همین ترتیب 3 تک یک جفت. ببینید جفتامون یکی هستش، اینا هستش که بالا میره. حالا اینکه تک چیه جفت چیه اینا همه رو الان براتون توضیح میدم. ابتدا من چند تا زنجیره میزنم، تک و جفت رو براتون توی این توضیح میدم و بعد بافت رو بهتون میگم. زنجیره زدن که به این صورت هست دوستان. خب ببینید وقتی که میگم تک یعنی که این یه دونه الان زنجیره هست دیگه. ببینید این یک دونه زنجیره هست، یعنی که یه پای بلندم به این صورته. این که زنجیره که داخل قلاب هست یک نخ رو به این صورت میپیچید دور قلابتون و داخل زنجیره میکنید به این صورت. بعد این دوتای اول رو با هم در میارید. ببینید دوتا رو با هم در میارید و این دوتا رو هم با هم. وقتی که میگم تک یعنی که توی این زنجیره یک بار بزنید. حالا وقتی که میگم جفت توی زنجیره 2 بار باید این کار رو تکرار بکنید. ببینید یک بار و دوباره داخل همون زنجیره، یعنی به زنجیره بعدی نمیرید، داخل همون زنجیره میزنید. پس هر وقت که گفتم تک ببافید یعنی داخل یک زنجیره یک دونه بزنید. هر وقت گفتم جفت داخل یک زنجیره 2 تا باید پای بلند بزنید. حالا بافت ما دایره هست دیگه. ابتدا باید یک حلقه درست بکنیم. برای درست کردن حلقه ببینید نخ رو ابتدای کار رو به این صورت 2 تا از انگشتاتون بذارید. بعد یک بار دیگه این رو به این صورت به این شکل. بعد دستتون رو بذارید این محل تلاقیش. بعد نخ رو بکشید بیرون. ببینید این رو بکشید بیرون، یک دونه در میادش. وقتی کشیدید بیرون بافتتون رو شروع میکنید. گفتیم که با 12 تا پای بلند شروع میشه. خب ما الان 2 تا زنجیره میزنم 1 2
2 تا زنجیره میزنم، اینو یه پایه بلند حساب میکنم. دوباره نخ رو میپیچم دور قلابم، از این دایره‌ای که درست کردیم پایه بلندمون رو به این صورت میبافم. این دوتا رو ابتدا در میارم، بعد این دوتا رو. الان 2 تا پایه بلند داریم با این زنجیری که اینجا هست، اون رو هم شمردم 2 تا. به همین ترتیب باید 12 تا از اینا درست بکنیم دوستان. ببینید همینطور که جلو میرید این نخ رو بکشید، ببینید این بسته میشه. 12 تاتون که تموم شد بعد باید این رو ببندید. پس به همین ترتیب این دوتا رو با هم در میارید. 12 تا از اینا رو باید ببافیم داخل این حلقه. الان 12 تا پایه بلند رو من زدم. ببینید از این 2 تا زنجیره هم که اول هست این رو هم میشماریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. الان ما باید این رو به هم دیگه وصل بکنیم. باید طوری وصل بکنیم که دایرمون کامل بشه و بلندی نداشته باشه. این 2 تا زنجیره‌ای که اول زده بودیم رو نگاه کنید. 1 2. به این کاری نداریم، باید اینجا بستمون رو بزنیم. من الان این رو جمع نکردم، نکشیدمش. ببینید بکشیم باید بسته بشه. که بهتون بگم که اینجا باید بزنید. این 2 تا زنجیره‌ای که اینجا هست رو کاری نداشته باشید. پس این رو محکمش میکنیم تا اونجایی که میشه سفتش بکنید که این سوراخ وسطش تقریبا بسته بشه. وقتی که بسته شد اینجایی که بهتون گفتم ببینید اینجا بود، یه بست به این صورت میزنید. دایرمون الان ببینید کامل هست. این نخی که پشت هست الان بیارید روی نخ اصلیتون به این صورت. اینو میخوایم داخل این پنهانش بکنیم. با 2 تا زنجیره همش شروع میشه. 1 2. الان رج دوم هستیم. گفتیم رج دوم اینا باید 2 برابر بشه. 2 برابر بشه یعنی که تو هر یه دونه از این زنجیره ها، ببینید تو هر کدوم از این زنجیره ها باید 2 تا زده بشه، جفت. همونطوری که براتون توضیح دادم گفتم جفت به چه صورت هستش. الان اینجا کاربرد داره. خب من این نخم رو درست کنم اینطوری. اینو بکشید اینجا. ببینید الان وقتی که میخوایم جفت جفت بزنیم از همین سوراخ اولی اینجا 2 تا باید بزنیم. الان اینو نشمارید، اصلا اینو نشمارید. 2 تا شروع بکنید پایه بلند زدن. این یکی دوباره تو همون سوراخ اول. الان یه دونه جفت زدیم. این 2 تا رو در نظر نگیرید، آخر سر بهتون میگم. پس تو هر سوراخ، تو هر زنجیره 2 تا پایه بلند بزنید. به این صورت. این نخ رو هم همینطور که میبافیم با خودمون جلو میبریم تو بافت. خب الان من توی این یه دونه زدم. ببینید بعد 2 تا بزنید. رو به همین صورت تو هر زنجیره 2 تا میزنیم. خب من تو هر زنجیره به صورت جفت جفت بافتم. الان رسیدم به قسمت آخر. ببینید قسمت آخر اینجا یه زنجیره میبینید. این زنجیره آخر هم باید به صورت جفت بزنید. 2 تا داخلش میزنم. خب ما الان یک دونه تک این 2 تا زنجیره‌ای که اینجا زده بودیم هست. یعنی الان 23 تا ما پایه بلند داریم. 24 رومی رو دوستان ببینید یه دونه پایه بلند
زیر همون زنجیره، 2 تا زنجیره اول به این صورت میزنید. ببینید و بعد این رو هم میبافید. حالا اینجا ببینید 1 2 تا زنجیره، اینجا یه بست میزنید به این صورت در میاد. این رج دوم. حالا رج سوم 1 2 2 تا زنجیره میزنم. خب الان رج سوم از اینجا به این صورت شروع میشه دیگه، یه تک یه جفت، یعنی داخل یه زنجیره یه دونه باید پای بلند بزنیم و 1 دونه هم به صورت جفت هستش. به همین صورت تا انتهای رج، یه تک یه جفت، یه تک یه جفت. رج بعد 2 تا تک یه جفت. همینطوری اینا افزایش پیدا میکنه ولی جفتامون همون 1 جفت هستش بافته میشه. خب الان ما رجی هستیم که باید 1 دونه تک و 1 جفت ببافیم. با جفت شروع میکنیم. داخل همون زنجیره یه جفت میزنیم. ببینید داخل همون زنجیره‌ای که این 2 تا هست 2 تا پای بلند زدیم. پس الان یه تک باید ببافیم. اینم یه تک. بعد 1 جفت. داخل زنجیره بعدی باید جفت ببافیم. این یکیش، اینم 2 تا. خب جفتمون رو بافتیم. الان تک رو بافتیم. الان جفت. داخلش دوباره 1 دونه دیگه میزنم تا جفت بشه. به همین ترتیب دوستان 1 تک 1 جفت. الان جفت زده بودم، بعد تک، الان دوباره جفت. خب اینو من به این صورت میبافم. الان ببینید رسیدیم به این قسمت پایانیمون. الان من اینجا یه تک بافتم، 1 جفت. ببینید 2 تا زنجیره میبینید اینجا، این که هیچی. ببینید 1 2. خب الان جفتم رو بافتم، تک باید ببافم. تک رو میبافم. جفت تک. دوباره اینجا باید جفت ببافم. جفت رو میبافم. ببینید تک جفت. الان اینجا یه 2 تا داشتیم دیگه. این 2 تا زنجیره‌ای که اینجا زده بودیم هم یه پای بلند بعد حساب بکنیم. این میشه تکمون. جفت تک، با یه جفت هم شروع کرده بودیم دیگه، جفت. خب این الان من اینجا یه بست میزنم، رجم تموم میشه. ببینید به چه شکل در اومد الان. ببینید یه تک یه جفت، یه تک یه جفت، تک جفت تک جفت، به این صورت. یعنی اون 2 تا زنجیره اول که زده بودیم در واقع همون تکمون بود که اونجا بودش. خب رج بعد 2 تا زنجیره میزنیم. ببینید دوستان این رج هایی که 2 تا تک 4 تا تک به صورت زوج هست، الان باید ما با 2 تا تک شروع بکنیم، 1 جفت. درسته؟ 2 تا تکمون رو میبافیم. این 1 دونه. ببینید اینو در نظر نگیرید. این 2 تا زنجیره‌ای که زدیم رو در نظر نگیرید. این رو کاری نداشته باشید و هر رج ما زیر همین زنجیره شروع میشه اینجا. پس رج هایی که زوج هست الان با 2 تا تک دیگه این 1 دونش رو بافتم، تو زنجیره بعدی تک بعدی رو میزنم. ببینید با 2 تا تک شروع میشه. پس رج هایی که زوج هست، منظورم این رج ها هستش. ببینید 2 تا تک 4 تا تک 6 تا تک، اینها رو دقیقا با همین شروع بکنید، با 2 تا تک شروع بکنید
با 4 تا تک شروع بکنید، 6 تا تک شروع کنید و همینطور. خب با 2 تا تک شروع کردم، الان یه جفت. دوباره 2 تا تک، 2 تا تک، جفتم رو زدم، 2 تا تک، 2 تا تک، الان جفت. دو تا جفت زدم، یه دونه جفت زدم، الان 2 تا تک، یک دونه توی زنجیره بعدی، یک دونه دیگه. به همین صورت الان جفتم رو میزنم، پس به چه صورت شد؟ رج زوج هستیم، با 2 تا تک شروع شد، این رو در نظر نمیگیریم فعلا. با 2 تا تک شروع شد، یه زوج، 2 تا تک، یه جفت، 2 تا تک، یه جفت، 2 تا تک، یه جفت. تا اینجا من میبافم. به قسمت پایانی رسیدیم. ببینید الان اینجا یک جفتم رو زدم، 2 تا تک باید بزنم، یک دونه، 2 تا. خب 2 تا تکم رو زدم، الان اینجا این یه دونه بافتمون رو حساب نکرده بودیم دیگه، 2 تا زنجیره‌ای که زدم. الان باید اینجا اینو جفتش بکنیم. این رو به این ترتیب نخ رو دور قلاب میزنم و از زیر همین زنجیره، ببینید از زیر همین زنجیره پای بلندم رو میزنم و بعد این قسمت، بعد از این 2 تا زنجیره، ببینید اینجا بستم رو میزنم. در واقع الان ببینید یه جفت، 2 تا تک، این 2 تا رو هم که چسبوندیم به هم دیگه میشه یه جفت. با 2 تا تک شروع کرده بودیم دیگه، به این صورت. پس رج هایی که زوج هست، یعنی 2 4 6، انتهای کار هم باید جفتشون بکنیم، یعنی به این صورتی که الان براتون توضیح دادم. یک دونه این سمت بود، یک دونه زدم زیر همین زنجیره و جفتش کردم. رج بعد دوباره 2 تا زنجیره میزنم، بافتم رو شروع میکنم. الان رج فرد هستیم، یعنی باید با 3 تا تک و یک جفت داشته باشیم. 3 تک، یه جفت، 3 تک، یه جفت. ببینید این زنجیره رو وسط رو یک پای بلند حساب میکنم. با 3 تا تک باید شروع بشه دیگه. ببینید یه دونه تکش رو این بغل این طرف هست باید بزنیم، یک دونه هم باید این سمت بزنیم. در واقع این دونه وسط قرار میگیره، ببینید به این صورت. این 2 تا زنجیره‌ای که زدیم اینجا، ما الان توی این رجیم دیگه، توی این رج هستیم. این 2 تا زنجیره‌ای که اینجا زدیم، این پای بلند وسطی حساب میشه. یک دونه این سمتش باید بزنیم پای بلند، یک دونه این سمتش بزنیم. بعد مثلا رج‌های 5 تا تک، این زنجیره وسطی حساب میشه. 2 تا باید این سمتش بزنیم، 2 تا این سمتش، یعنی اون قسمت هایی که فرد هست به این صورته. مثلا اونجایی که باید 7 تا تک بزنیم، ببینید اون 2 تا زنجیره رو وسط حساب میکنیم. 3 تا این ور باید پای بلند بزنیم، 3 تا این سمت باید بزنیم. به این صورت هستش. ببینید رج هایی که فرد هست، ولی رج هایی که زوج باشه مثلا با 4 تا تک شروع میشه، با 2 تا تک شروع میشه، ولی رج های فرد به این صورت هست دوستان. اینو دقت بکنید. اگه دقت بکنید آسونه، فقط باید ببافید و یاد بگیرید. خب الان ما 3 تا تک، یک زوج هستش.
اینو یک دونه گفتیم در نظر میگیریم و با تک شروع میکنیم. یک دونه هم بعدن آخر سر اینجا میفته، میشه 3 تا. الان جفتم رو میزنم و بعد 3 تا تک. فقط ابتدای کار اونطوریه دیگه. 1 2 تا تک، 2 تا تک، 3 تا، 3 تا تکم رو بافتم و یک جفت. تو همین سوراخ یه دونه دیگه میزنم، میشه جفت. دوباره 3 تا تک، 1 2 3 3 تا تکم رو بافتم، یک جفت. یک جفت. دوباره 3 تا تک. به همین صورت دوستان 3 تا تک، 1 2 3 و یک جفت. این رو تا انتها به صورت 3 تا تک یه جفت، 3 تا تک یه جفت میگفتم تا برسم به اینجا که توضیح بدم براتون. خب الان به این قسمت رسیدیم. ببینید الان من 2 تا یک دونه جفتم رو زدم، توی یک زنجیره 2 تا پای بلند زدم ببینید، و 3 تا باید پای بلند تک بزنم. 1 یه دونه تک، 2 تا تک، 3 تا تک و الان جفت دوباره باید بزنم. تو همین زنجیره 2 بار پای بلند زدم. خب جفتم رو زدم. ببینید الان اینجا یک دونه زنجیره هنوز مونده، یه دونه تک اینجا میزنم. خب ببینید گفتیم که موقعی که فرد باشه این 2 تا زنجیره که زدیم یه پای بلند وسط حساب میشه. یک دونه این ورش زدم، یه دونم الان این ور، میشه 3 تا دیگه. بعد این رو به هم دیگه وصل میکنم. این قسمت یه بست میزنم به این صورت. الان از اینجا میشماریم ببینید جفت 1 2 3 تا تک، جفت 1 2 3 تا تک، جفت 3 تا تک به همین صورت. پس اون قسمت این قسمت به این صورت شد 3 تا تک، یک دونه تک این سمت زنجیره، 2 تا زنجیره ها یک دونه این سمت افتاد. دیگه از اینجا به بعد تکرار هست دوستان. همینطور الان 2 تا زنجیره میزنم و قسمت رسیدیم به 4 تا تک یک جفت، 4 تک یک جفت. گفتم وقتی که به زوج رسیدید مستقیما 4 تا تکتون رو میبافید. این الان یک دونه، این رو در نظر نمیگیرید، این یک دونه داخل همین زنجیره زدید و ببینید یک دونه، 2 تا تک، 3 تا تک، 4 تا تک. خب 4 تا تکم رو بافتم و یک دونه زوج. چهار تا تک، 1 2 3 4 تا تک، یک زوج، یک جفت. داخل یه زنجیره 2 تا میزنیم. دوباره 4 تا تک، این یکی، این 2 تا، این 3 تا،
این 4 تا تکمون رو بافتیم. الان زوج. به همین ترتیب 4 تا تک یه جفت، 4 تک یه جفت تا برسیم به اینجا. قسمت انتهایی رو دوباره با هم میبافیم. خب من الان 4 تا تک رو بافتم، یک دونه جفت. دوباره بعد 4 تا تک ببافم. ببینید یک 2 3 اینم آخرین زنجیره، 4 تا تک. خب 4 تا تکم رو بافتم. الان ما اینجا یک دونه اضافه داریم دیگه. ببینید این یه دونه رو ما نشمرده بودیم. تو قسمت هایی که زوج هست، یعنی الان مثلا 4 تا تک هست، باید اینجا ببینید توی این قسمت فقط به این صورت هستش. یعنی تو قسمت هایی که 2 تا تک، 4 تا تک، 6 تا تک، یعنی به صورت زوج هست، همیشه قسمت آخر این رو هم باید جفت بکنیم. این یه دونه که اینجا تک هست، یه دونه پایه بلند باید زیر خود همین زنجیره بزنیم. تو همه رج هایی که زوج هست به این صورت هست. اینو یه دونه اینجا میزنیم، یه دونه هم ابتدای کار هست و توی این قسمت یه بست میزنیم. به این صورت اینم زوج میشه. الان ببینید از اینجا میشمارم براتون. جفت 1 2 3 4 تا تک. ببینید این الان جفت 1 2 3 4 تا تک، جفت 4 تا تک به این صورت. البته روش های مختلفی هست که میبافن، ولی من خیلی امتحان کردم. این فرمولی که اینجا من پیاده میکنم دوستان بهترین هستش. یعنی باعث میشه که دایره‌تون به این شکل منظم در بیادش و چون که هر دفعه جای دوتایی ها عوض میشه، به خاطر همین ابتدا و انتهای کارتون مشخص نیستش. فرمولش هم که بهتون گفتم ساده هستش. حالا یک رج دیگه هم با هم دیگه میبافیم. خب 2 تا زنجیره شروع میکنیم. الان توی این رجی هستش که 5 تا تک باید ببافیم. 5 تک یک جفت. اگرم فراموش کرده باشید که مثلا اینو گذاشتید کنار، دوباره میخواید شروع بکنید ببافید، یادتون نیستش که تو کدوم قسمت هستید، خیلی آسون بیاید یه دونه از این دوتایی هاتون رو پیدا بکنید، جفتتون رو پیدا بکنید. ببینید اینجا مثلا اینجا الان یک جفت هست، پیدا بکنید و جلوش رو بشمارید. 1 2 3 4 تا تکه. ببینید و دوباره جفت شده 4 تا تک. پس این قسمت باید 5 تا تک باشه. گفتم وقتی که به قسمت تک رسیدید، این 2 تا زنجیره‌ای که زدید باید وسط حساب بکنید. ابتدای کار وسط حساب بکنید. 2 تاش رو این طرف بزنید، 2 تا پای بلندتون رو 2 تاش رو باید این سمت بزنید. 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا. پس به این صورت الان من 2 تا باید تک بزنم. همیشه هم با زیر همین زنجیره شروع میشه. الان این یک تکم، اینو که تک بعدی قبله و اینم یه تک دیگه. در واقع الان اینجا 3 تا تک شد، 2 تا هم این سمتش میزنیم، میشه 5 تا. خب یه جفت میزنم الان و 5 تا تک دیگه شروع میشه. 1 2 3 4 این 5 تا تک و یه جفت داخل همین زنجیره میزنم. این جفتم. ببینید دوباره 5 تا تک به همین صورت تا انتها. 1
2 3 4 5 تا تک، یک جفت. به همین صورت دوستان 5 تا تک یک جفت، 5 تا تک یک جفت تا برسیم به اینجا. دوباره اینجا رو هم توضیح بدم. خب به قسمت انتهایی رسیدیم. ببینید اینجا الان یک جفت زدم، اینجا 1 2 3 4 5 تا تکم رو بافتم. الان اینجا نوبت جفتم هستش. جفت رو هم میزنم. خب این جفت رو بافتم. ببینید اینجا براتون توضیح دادم، گفتم که موقعی که فرد باشه، یعنی الان این قسمت فرد دیگه 5 تا تک، این رو یک دونه وسط در نظر می گرفتیم، 2 تا کنارش، 2 تا هم باید این کنارش پای بلند بزنیم. الان اینجا 2 تا زنجیره هست. ببینید 1 2، این که اینجا بافتیم، اینم که بافتیم، این 2 تا مونده فقط. خب الان ما 2 تا پای بلندمون رو اینجا میزنیم. 1 این 2 تا، این 2 تا با این 3 تایی هم که اینجاست میشه 5 تا. این رو یه بست میزنیم و وصل میکنیم به این صورت. به این صورت الان در اومد. اینجا الان یک جفت، 1 2 3 4 5 تا تک، دوباره جفت، 1 2 3 4 5 تا تک و به همین صورت. الان رسیدیم به قسمت 6 تا تک و یه جفت. 2 تا زنجیره میزنیم. گفتیم موقعی که زوج باشه کار خاصی نداریم، 6 تا تکمون رو شروع میکنیم. این رو هم که نمیشماریم، از زیر همین شروع میکنیم. یه تک، زنجیره بعدی، زنجیره بعدی میشه 2 تا تک، بعدی 3 تا، چهار تا، 5 تا، 6 تا. خب این 6 تا تکمون رو بافتیم، این رو در نظر نگرفتیم. ببینید 6 تا رو بافتیم. الان جفت، 6 تک یک جفت. شش تا تک، دوباره 1 2 3 4 5 6 و یک جفت. تو همین سوراخ یه دونه دیگه میزنم، میشه جفت. پس دوباره 6 تا تک یه جفت، 6 تا تک یه جفت تا برسیم به این قسمت. به قسمت پایانی رسیدیم. ببینید اینجا یه دونه جفت زده بودیم، 1 2 3 4 5 6 تا تک یه جفت. الان باید 6 تا تک بزنیم. 1 2 3 4 5. ببینید زنجیره آخرمون اینجاست، 6. خب این 6 تا تکمون رو زدیم، بعدش جفت دیگه. خب ما یه دونه از قبل اینجا داشتیم، ببینید اینجا داشتیم، باید این رو جفتش بکنیم. میایم زیر خود همین زنجیره یه پای بلند میزنیم و بعد اینجا این رو بست میزنیم. الان یه جفت، 1 2 3 4 5 6 تا تک، این دوتا رو هم که چسبوندیم به هم جفت حساب میشه
و بعد با 6 تا تک شروع کرده بودیم. 1 2 3 4 5 6 دوباره جفت، 6 تا تک جفت به این صورت. پس تو قسمت هایی که زوج هست، یعنی این قسمت ها منظورمه ها، 2 تا تک 4 تا تک، باید این قسمت آخر رو به صورت جفت در بیاریم، یعنی یه پای بلند بزنیم و زیر همون زنجیره بزنیم جفتش بکنیم. توی این رج به این صورت هست. رج بعد باید 7 تا تک ببافیم یه جفت، درسته؟ خب 7 تا تک قسمت فردمون هست. قسمت فرد به این صورت بود. این 2 تا زنجیره‌ای که میزنیم وسط حساب میشه، باید 3 تا پای بلند این سمتش بزنیم، 3 تا پای بلند این سمت. خب الان ما با 3 تا پای بلند شروع میکنیم. خب زیر خود زنجیره گفتیم باید بزنیم. اینجا 1 دونه پای بلندمون، توی زنجیره بعدی 2 تا و این 3 تا. خب پس 3 تا این سمتش زدیم، 3 تا هم در انتها باید بزنیم و بعد یه پای بلند. خب 7 تا تک، 1 2 3 4 5 6 7 تا و 1 جفت. اینجا جفتمون رو میزنیم. به همین ترتیب این رج 7 تا تک یه جفت، 7 تا تک یه جفت تا میرسیم به قسمت آخر که اینجا با 3 تا، ببینید به این قسمت که برسیم 1 2 3 تا پای بلند میزنیم، بعد این قسمت بست میزنیم تموم میشه. یعنی اینجا میشه 7 تا پای بلند. دوستان بقیهش دیگه تکرار هستش. شما این رو به هر اندازه‌ای که دوست داشته باشید میتونید به همین روش این رو ببافید. ببینید الان بافت ما به این شکل در اومده. بعد از اینکه بافتتون رو انجام دادید، ببینید الان من 1 دونه دیگه تا اینجا بافتم. الان این قسمت تا چه قسمتی من پیش رفتم؟ ببینید اینجا یه جفت هست، 1 2 3 4 5 6 7 8 تا و بعد دوباره یه جفت و 8 تا. وقتی که حالا ما مثلا فکر میکنیم که به همین اندازه کافی هستش به همین اندازه کافی هست. دوستان الان اینی که من بافتم نگاه کنید به این صورت که اندازه بگیرم تقریبا 19 سانتی متر هستش. شما حالا بستگی داره که برای چه چیزی میخواید استفاده بکنید و چقدر مثلا بزرگیش هست، همونقدر ببافید طبق همین فرمولی که بهتون گفتم. الان من قسمت 7 تایی رو هم بافتم، 7 تا تک یه دونه جفت بافتم و الان میخوام قسمت آخر رو بهتون توضیح بدم و بعد زنجیره ها رو باید شروع بکنیم. ببینید این قسمتی هستش که خب بست زدیم و وصل کردیم، رجمون تموم شد. به انتها که رسیدید باید این رو ببینید به این صورت بست زدنتون رو ادامه بدید که یه حاشیه منظمی بهتون بده. اینجا رو فقط نباید خیلی سفت بکشید، جمع وای میسته. به همین صورت یکم اینو بکشید و تا انتها به این صورت بست بزنید. اینو من تا انتها بستم رو میزنم دوستان. بافتم رو من همینطور ادامه دادم. ببینید دور بافتمون الان به این شکل در اومده دوستان، ببینید به این شکل در اومده و قسمت انتهایی هستیم. قسمت انتهایی هم آخرین زنجیره رو هم به همون صورت میبافم و بعد الان برای اینکه حاشیه رو شروع بکنیم و اون
زنجیره ها رو ببافیم، این دونه رو باید بفرستیم زیر. ببینید این آخرین زنجیره‌ای که اینجا هست، اینجا ببینید این زنجیره رو به این صورت بکنید، میل رو داخلش بکنید و بعد این رو باید ببرید اون سمت. به این صورت این رو ببرید اون سمت. خب الان این رو به هم دیگه وصل کردیم، به این شکل در اومده. بعد 5 تا زنجیره باید بزنید. این نمیخواد خیلی هم بکشید. 5 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5. 5 تا که زنجیره زدید، این قسمت ببینید از این قسمت 1 2 تا زنجیره رو رها میکنید و توی سومی بافتمون رو به این صورت ادامه میدیم. دوباره 5 تا زنجیره 1 2 3 4 5 1 2 تا رها میکنیم و توی سومی به همین صورت تا انتها 2 3 4 5 1 2 توی سومی پای کوتاه میزنیم. به این صورت در میاد دوستان. من این رو به همین صورت میبافم و قسمت انتهایی رو براتون توضیح میدم. زنجیره ها رو به همین صورت باید ببافید. به قسمت انتهایی که رسیدید 2 تا زنجیره بزنید. 1 2 نخ رو دور قلابتون بپیچید و از این قسمت ببینید اینجا این دوتا رو با هم و این دوتا رو هم با هم ببافید و بعد دوباره 5 تا زنجیره بزنید. 1 2 3 4 5 و رج بعد رو شروع کنید. یعنی 2 تا رج به صورت زنجیره های 5 تایی هستش. خب زنجیره های قبلیمون هم 5 تایی بود دیگه، باید وسطش رو پیدا بکنید. یعنی توی سومی زنجیره بزنید. 1 2 اینجا میشه. دوباره 5 تا زنجیره بزنید. 3 تا 4 تا 5 تا داخل زنجیره سومی. 1 2 این وسط پای کوتاه‌تون رو بزنید. به همین صورت 1 2 3 4 5 1 2 داخل سومی. به همین صورت 5 تا زنجیره بزنید و داخل زنجیره سوم این قسمت ها پای کوتاه‌تون رو بزنید. ببینید بافتتون به این شکل در میاد. قسمت انتهایی که رسیدید 1 2 تا زنجیره بزنید و بعد توی این قسمت یعنی ابتدای کاری که شروع کرده بودیم قلابتون رو وارد بکنید و بعد این رو به این صورت ببافید. دوباره الان توی این قسمت 2 رج باید به صورت زنجیره های 7 تایی ببافیم. یعنی دقیقا مثل همون قسمت هست، فقط به جای 5 تا باید 7 تا بزنید. 2 3 4 5 6 7 و زنجیرهای قبلیمون 5 تایی بود. دوباره توی سومین زنجیره میزنیم. دوباره 7 تا زنجیره، 2 تا 3 تا 4 تا 5 6 7 1 2 توی زنجیره سوم. به همین صورت دوستان 7 تا زنجیره توی زنجیره سوم پای کوتاه تا انتها. خب این قسمت هم به انتها رسید دوستان، قسمت اولین رج 7 تایی. خب به قسمتی که میخوام وصل کنم رسیدم. به اینجا ببینید مشخص هستش، اینجا بالاتره. 2 تا زنجیره میزنم مثل قبل، 2 تا. بعد یک بار نخم رو دور قلاب میپیچم، دوباره توی این قسمت وارد میکنم. این بار یک بار این دونه رو ببافید دوستان، چون که بعد این
بزرگتر در بیاد. بعد جفت جفت. سری بعدم زنجیره هامون 7 تایی هست. 2 تا، 3 تا، 4، 5، 6، 7. خب زنجیره 7 تاییم رو زدم. حالا این قسمت که 7 تا زنجیره بود وسطش میشه 4مین زنجیره دوستان. ببینید الان 1 2 3 بعد اینجا بزنید. به خاطر همین این زنجیره ها رو فرد میزنیم که قسمت وسطش رو مثلا مشخص کنیم. اینجا الان 3 تا این سمت زنجیره، 3 تا این سمت، 1 دونه هم وسط. دوباره 7 تا زنجیره میزنم. 2 تا، 3، 4، 5، 6، 7 و اینجا رو هم 4مین زنجیره. 1 2 3 اینجا میشه. به همین ترتیب 7 تا زنجیره توی زنجیره 4م، 7 تا زنجیره توی زنجیره 4م تا انتها باید ببافیم. این قسمت هم زنجیره 7 تاییم رو زدم، به قسمت انتهایی رسیدم. توی این قسمت ببینید 1 2 تا زنجیره میزنم به این صورت و بعد توی این قسمت یک دفعه میبافم جفت جفت به این صورت. بعد الان این قسمت زنجیره 8 تایی باید بزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و بعد این زنجیره هامون 7 تایی بود تو قسمت 4م. 1 2 3 4 تو زنجیره 4م. به همین صورت 8 تا زنجیره 2 3 4 5 6 7 8 تا زنجیره و 1 2 3 توی زنجیره 4م. به همین صورت این قسمت زنجیره هامون 8 تایی هست دوستان. این قسمت رو هم میبافم. خب به قسمت انتهایی رسیدیم. چون که اینجا زنجیره هامون 8 تایی بوده، این بار این قسمت که میخوایم وصل بکنیم 3 تا زنجیره باید بزنیم. 3 تا زنجیره میزنیم به این صورت. نخ رو دور قلاب بپیچید و در قسمت ابتدایی اینجا هم 1 دونه میبافیم. بعد به صورت جفت جفت به این صورت در اومد. بعد الان این قسمت ها رو باید به صورت 12 تا 12 تا پر بکنیم. ببینید به این شکل. نخ رو دور قلاب میپیچیم. اینجا باید 1 دونه این رو ببافیم. بعد جفت جفت. ببینید 1 دونه میبافم جفت جفت. باید 12 تا به این شکل ببافیم داخل این جفت جفت. اینو یک بار میبافیم. این دوتا رو با هم، این دوتا رو با هم. به این صورت اینو حساب نمی کنیم. این قسمت رو 1 2 3 4 تا شده. باید 12 تا این قسمت رو پر بکنیم. خب ببینید الان 12 تا رو من این قسمت رو پر کردم. بعد سری بعد این قسمت رو نباید پر بکنید دوستان. این رو مستقیما قلابتون رو وارد بکنید و به این صورت ببافید. دوباره نخ رو روی قلاب بپیچید و توی قسمت خالی بعدی 12 تا باید مثل قبل ببافید. یک بار این رو میبافم. بعد جفت جفت. الان 12 تا باید این رو پر بکنیم به این شکل. الان این دومی جفت جفت. 3 تا 4 تا 5 تا 6
6 7 8 9 10 11 و این هم آخری. ببینید یک بار اینو میبافم جفت جفت. خب 12 تا به این صورت بافتیم. دوباره اینجا تکرار میشه دوستان. دوباره توی این قسمت مستقیم قلاب رو وارد میکنم، یه پای کوتاه میزنم و بعد دوباره توی بعدی جفت جفت 12 تا باید بزنید. به همین صورت این قسمت ها رو میبافیم. این قسمت 12 تا پر میشه، بعد به صورت پای کوتاه اینجا وصل میشه. دوباره 12 تا اینجا پای کوتاه. دور تا دور این رو میبافم تا برسم به این قسمت. خب این قسمت آخر رو هم 12 تا یا رو زدم. ببینید توی این قسمت میتونید به این صورت این رو ببافید. این رو به هم دیگه اینطوری وصل بکنید. بعد از اینجا به بعد باید بست بزنید. ببینید توی این قسمت نزنید. توی این اولین زنجیره‌ای که اینجا هستش قلابتون رو وارد بکنید. ببینید به این صورت این رو در بیارید. تا انتها این کار رو انجام بدید که حاشیه زیبایی بهتون بده. مثل همین قسمتی که اینجا رو درست کردیم. تو هر زنجیره قلابتون رو وارد بکنید و به این صورت ببافید. ببینید به این صورت در میاد. سر تا سرش رو باید ببافید تا برسید به اینجا و دیگه نختون رو بچینید. دوستان ببینید وقتی که دارید این قسمت رو زنجیره میزنید و به این صورت حاشیه‌اش رو درست میکنید، به این قسمت های وسط هم که رسیدید، ببینید به این قسمت ها منظورم هست، به این قسمت ها هم که رسیدید داخل هر زنجیره‌ای که میبینید به این صورت باید ببافید. یعنی اینا رو فراموش نکنید. هر یه زنجیره‌ای که دیدید این کار رو انجام بدید. به این صورت. الان داریم به قسمت انتهایی میرسیم و دیگه بافتمون داره تموم میشه. ببینید اینجا انتهای کارمون بود. ببینید این قسمت کارمون رو شروع کرده بودیم. الان از این قسمت وسط این نخ رو به این صورت باید ببرید اون سمت. ببینید نختون رو میبرید اون سمت و این رو میچینید و از اینجاها رد میکنید و پنهانش میکنید. به این صورت در میاد بافتتون. این رو با دست
اینو دیگه نیازی نیستش که اتو بکنید دوستان، چون که نخاش الیاف مصنوعی هستش، پلاستیک هستن اینها، نیازی به اتو نداره، با دستتون همینطوری صاف میشه. ببینید بافتمون الان به این شکل در اومد. فقط باید این قسمت رو با قلاب نازک از این قسمت ها رد بکنید و مخفی بکنید، دیگه نخ دیگه ای وجود نداره. بافتمون به این صورت در اومد دوستان. امیدوارم که از بافتنش شما هم لذت ببرید و بتونید برای خودتون رومیزی بشقابی های زیبایی درست بکنید و چیدمان میزتون رو به این صورت زیبا بکنید. اگر خوشتون اومد از این بافت دوستان، عضو کانال بشید و با لایک و کامنت و سابسکرایب از کانال من حمایت بکنید. ممنون از شما، شاد باشید. خدا نگهدار.